اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والسماء ذات البروج. قسم به آسمان که دارنده برج هاست. والیوم الموعود. و سوگند به روز موعود. و شاهد و مشهود. و سوگند به شاهد و مشهود. قتل اصحاب الاخدود. اصحاب اخدود به هلاکت و نابودی رسیدند. النار ذات الوقود. خندقهای پر و افروخت از هیزمهای بسیار. اذ هم علیها قعود. هنگامی که بر کناری آن نشسته بودند. و هم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود. و آنان آنچه را با مؤمنان انجام میدادند تماشا می‌کردند. و ما نقموا منهم الا ان یؤمنوا بالله العزیز الحمید. و هیچ ایرادی از آنان نگرفتند جز اینکه به خداوند پیروزمند ستوده ایمان آورده بودند. الذی له ملک السماوات والارض والله على كل شيء شهید. همان کسی که فرمان روای آسمان ها و زمین از آن اوست و خداوند بر همه چیز گواه است. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحریق. به راستی کسانی که مردان مؤمن را و زنان مؤمنه را شکنجه و آزار دادند سپس توبه نکردند پس برای آنها عذاب جهنم است و برایشان عذاب آتش سوزان است. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. همانا برای کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند باغهایی از بهشت است که نهرها زیر درختان آن جاری است و این کامیابی بزرگ است. این بطش ربک لشدید. به راستی مجازات و فرو گرفتن پروردگارت سخت است. إنه هو يبدئ و یعید. همانا اوست که آفرینش را آغاز می کند و دوباره بعد از مرگ باز می گرداند. و هو الغفور الودود. و او آمرزنده دوستدار است. ذو العرش المجید. صاحب عرش مجید است. فعال لما یرید. آنچه را بخواهد انجام می‌دهد. هل اتاک حدیث الجنود. ای پیامبر آیا داستان لشکرها به تو رسیده است؟ فرعون و ثمود. لشکریان فرعون و قوم ثمود. بل الذین کفروا فی تکذیب. بلکه کسانی که کافر شدند پیوسته در تکذیب حق هستند. والله من
خداوند از هر سو بر آنها احاطه دارد. بل هو قرآن مجید، بلکه این قرآن مجید است فی لوح محفوظ، که در لوح محفوظ نگاشته شده است.